برخی افراد در این حالت تتا نسبت به اطلاعات تلقین پذیرند، اما توی محیطشون دنبال چیزی نمیگردن، چیزی نمیبینن، چیزی نمیشنون، چیزی رو بو نمیکنن و نمیچشن. دنیای بیرونشون ناپدید شده و مغزشون بسیار سازمان یافته است و در یک لحظه متصل میشن به این انرژی و این میدان کوانتومی. به یک باره یک برانگیختگی در سیستم عصبی ایجاد میشه، اما این ناشی از ترس نیست، ناشی از درد نیست، ناشی از خشم و پرخاشگری نیست، بلکه ناشی از به وجد اومدنه و مغزشون وارد حالت امواج مغزی گامای ماورای طبیعی میشه. در حالت گاما ابر آگاهی بیدار میشه و جایگاه عصبی سیستم خودمختار در ناحیه لیمبیک مغزه. این شخص حالا در حالت منسجم و سطح بالای گاما قرار داره. سیستم عصبی خودمختار همه سیستم های دیگه بدن رو کنترل و هماهنگ میکنه و در اون لحظه انرژی به ماده اطلاعات میده. تک تک سلول ها تحت تأثیر اطلاعات جدید قرار میگیرن، تحت تأثیر فرکانس بالاتری که این اطلاعات رو حمل میکنه. طی چند لحظه نوعی ارتقای بیولوژیکی در بدن شخص رخ میده. سرطان داشته، دیگه نداره. ناشنوا بوده، دیگه نیست، حالا میشنوه، حالا از روی ویلچر بلند میشه، انرژی به نحوی به ماده اطلاعات میده. یه تغییری در بیولوژی شخص رخ میده. ما از این افراد نمونه خون گرفتیم و در ضمن خیلیاتون اینو تجربه خواهید کرد. از افرادی که به این حالت میرسیدن نمونه خون گرفتیم و خون رو در معرض ویروس کرونا قرار دادیم. اطلاعات بیولوژیکی یکی در خون این اشخاص وجود داره که قبلش وجود نداشت و باعث میشه پروتئینی بسازن که مانع از ورود ویروس به سلول میشه. حالا بدن از محیط بزرگتره. یه مقاله هم در موردش نوشتیم. اون اطلاعات و اون شخصی رو که به میدان نامرئی موجود در ورای حواس متصل میشه آوردیم و در کنار یک سلول سرطانی قرار دادیم. فرقی نداره، سرطان پستان، رحم، سرطان پانکراس. 70% عملکرد میتوکندریایی سلول سرطانی خاموش میشه. سلول‌های سرطانی عاشق اینن که تکثیر بشن و حالا هیچ انرژی براشون نمونده. ما پلاسمای مراقبه گرای پیشرفته‌ای رو که به این انرژی و اطلاعات وصل شده بودن گرفتیم و دیدیم که ژن بیماری آلزایمر در اونها کاهشی شده و 80% کسایی که مراقبه‌گر پیشرفته بودن اطلاعاتی در خونشون داشتن که سلول‌های سرطانی رو تغییر میداد و این یه واقعیته. پلاسمای اشخاصی رو که با میدان نامرئی انرژی تعامل داشتن گرفتیم و دیدیم که دارن اوپیوید درونزاد تولید میکنن. 63 بیماری مختلف و مداخله واحدی به نام مراقبه. همه این افراد تغییرات شگرفی در میزان خستگی و درد داشتند. وقتی شرکت کننده ها را بررسی کردیم، همه‌شون در پایان این 7 روز اطلاعاتی در خونشون داشتن بدون اینکه دارویی مصرف کنن یا رژیمشون رو تغییر بدن. اطلاعاتی در خونشون داشتن که مواد مخدر درونزاد تولید میکرد، یعنی مسکن‌های طبیعی، داروهای شیمیایی ساخت خود بدن. اگه این اطلاعات موجود در خون رو بگیرید و بذاریدش کنار سلول‌های عصبی جدید، این اطلاعات باعث میشه نوروژنز در اون سلول‌ها اتفاق بیفته. ما بررسیش کردیم. پس شما دارید با میدان نامرئی انرژی وحدت بخشی تعامل میکنید که در ورای حواس وجود داره و قراره توجهمون رو بهش معطوف کنیم. حالا بریم سراغ توضیح میدان کوانتومی. آماده؟ میدان کوانتومی یک میدان انرژی
نامرئیه که در ورای حواس شما وجود داره. حواس شما رو به واقعیت وصل میکنه. درسته؟ اگه چیزی نمیبینید، اگه بینایی رو حذف کنیم، اگه شنوایی رو حذف کنیم، اگر بویایی و چشایی و لامسه رو حذف کنیم اما هنوز زنده باشید، اون وقت چی ازتون میمونه؟ چی میمونه ازتون؟ آگاهی میمونه. درسته؟ فقط آگاهی. آگاه از چی؟ هیچی. شما از چیزی آگاه نیستید، از هیچی، از هیچی آگاه نیستید به جز خودتون. شما آگاهید که از نیستی آگاهید. متوجه هستید؟ وقتی به این لحظه میرسید یه جورایی اتفاقات شگفت‌انگیزی رخ میده. خب در میدان کوانتومی نه آدمی هست، نه شیئی، نه چیزی، نه بدنی، نه مکانی. بیایید یه بازی انجام بدیم. همه بدنها رو از این دنیا و همه دنیاها حذف کنید. همه آدم‌ها رو حذف کنید. همه اشیا رو حذف کنید. همه چیز رو حذف کنید. همه مکان‌ها رو حذف کنید. زمین، ماه، سیاره‌ها، قمرهای سیاره‌ها رو حذف کنید. خورشید و نور خورشید رو حذف کنید. ستاره‌ها، نور ستاره‌ها، کهکشان‌ها رو حذف کنید. اون وقت چی میمونه؟ نیستی. چقدر بزرگه؟ نمیدونم. اما این نیستی مقدار زیادی چیز در خودش داره. اگه بتونید بیشتر به اون توجه کنید و کمتر به خودتون توجه کنید، گفتیم توجه شما هر کجا باشه انرژیتون اونجاست. شما میمونید در عالم ناشناخته ها، بدون اسم، بدون چهره، بدون رنگ پوست، به عنوان آگاهی محض. و آگاهید که در این نیستی بی‌پایان آگاه هستید و یکی یکی ابعاد خود محدودتون رو از دست میدید و تسلیم میکنید تا به خود برتر وصل بشید. من جستجو کردم، بررسی کردم، پرسیدم که این عدم و این خلأ چیه و دانشمندا گفتن که آگاهی محضه. اما آگاهی محض چیه؟ چه چیزیه؟ آگاهی از چه چیزی؟ همه بدنها، همه کس، همه چیز، همه جا و همه زمانها. ما پی بردیم که اگه بخواید از سوراخ سوزن عبور کنید و به این خلا برسید، این میدان نامرئی کوانتومی مطلقه. پس نمیتونید جسم باشید. باید بی جسم و به عنوان هیچ کس و هیچ چیز در لامکان و لازمان باشید و اینجوری میتونید به آگاهی محض تبدیل بشید. ما میخوایم از این برای تغییر امواج مغزی شما استفاده کنیم تا بتونید وارد امواج مغزی سطح پایین تر بشید و در برابر اطلاعات تلقین پذیر باشید. همه فرکانس ها حامل اطلاعاتن. اگه مغزتون منسجم باشه و قلبتون منسجم باشه، سیستم عصبی خودمختارتون میتونه این میدان یک پارچه رو بخونه. وقتی بهش وصل شدید یه برانگیختگی ایجاد میشه که بهش میگن وجد، بهش میگن سرور، بهش میگن شادی ناب، عشق، قدرشناسی ناب. این یعنی آگاهی محض. در این آخر هفته میخوایم روی رسیدن به این جایگاه کار کنیم. اگه واقعا بخوایم به جای ماده از درون میدان دست به آفرینش بزنیم، باید وارد میدان بشیم. باید بتونیم در ناشناخته ها بمونیم و در اونجا ریلکس کنیم.